امشب در 24 فشار کشورهای اروپایی به دولت بایدن برای مهار برنامه هسته‌ای ایران. وال استریت ژورنال میگه اروپا نگرانه کاخ سفید مسئله ایران رو به بعد از انتخابات ریاست جمهوری آمریکا موکول کنه. آزادی دو شهروند فرانسوی از زندانهای جمهوری اسلامی، بنجامین بریر و برنارد فلان، با هواپیماهای مخصوص بیماران ایران رو به مقصد فرانسه ترک کردند. پیشی گرفتن محبوبیت رقیب اصلی اردوغان در بعضی نظرسنجی‌ها در فاصله 2 روز مانده به انتخابات در ترکیه، روسیه به دخالت متهم شد. و اعلام بازنشستگی بندی شرمن از معاونت وزارت خارجه آمریکا. مذاکره کننده ارشد برجام بعد از 30 سال دستگاه دیپلماسی رو ترک میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وال استریت ژورنال در گزارشی گفته کشورهای اروپایی در حال فشار آوردن به دولت بایدن برای مهار برنامه هسته‌ای ایرانند. این کشورها به کاخ سفید هشدار دادند که زمان برای جلوگیری تهران از تولید سلاح هسته‌ای رو به پایانه. این گزارش میگه اروپایی‌ها معتقدند دولت بایدن تا به حال ابتکار جدیدی که به گفتگو منجر بشه ارائه نکرده و نگرانند که کاخ سفید این موضوع رو به بعد از انتخابات ریاست جمهوری 2024 موکول کرده باشه. به گزارش وال استریت ژورنال عده‌ای از دیپلمات‌های اروپایی میگن مهار برنامه هسته ایران باید برای واشنگتن در اولویت باشه و آمریکا میتونه با آزاد کردن بخشی از اموال بلوکه شده جمهوری اسلامی تهران رو وادار به یک توافق موقت کنه. شهریر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از آلبرتا کانادا با ماست. آقای شهید ثالث، جالب هست نه؟ برای اینکه اروپایی‌ها معمولاً در این زمینه‌ها محافظه‌کارتر و شاید یک قدم عقب‌تر از آمریکایی هستند. اینکه در آن سوی اقیانوس اطلس دارن فشار میارن به آمریکایی‌ها نکته قابل توجه اینطور نیست؟ بله درسته. محاسبهشون این هستش آقای فرحزاد که اگر واقعا آمریکا مسئله توافق رو انداخته باشه برای بعد از انتخابات ریاست جمهوری، توجه داشته باشین که رئیس جمهور جدید، حالا چه آقای بایدن باشه چه هر کس دیگه ای باشه، ژانویه 2005 میاد کلید کاخ سفید رو تحویل میگیره. در صورتی که در اکتبر 2025 قطعنامه 2231 به کلی منقضی میشه، یعنی دیگه نه از مکانیزم ماشه میشه استفاده کرد، چند ماه بعد دیگه. بنابراین هیچ وقتی دیگه هیچ فرصتی برای توافق نمیمونه. اگرم 2231 نقض منقضی بشه، عملا یعنی برجام دیگه پشتوانه بین‌المللی نداره و اصلا منتفی توافق. بنابراین اروپایی‌ها حساب میکنن اگر امریکا واقعا به فکر این هستش که جریان رو به تعویق بندازه برای بعد از انتخابات، این خطر هستش که اصلا اصل قضیه لوث بشه. فکر میکنید اروپایی‌ها نگران خود پروژه هسته‌ای ایران هستند یا نگران عواقب به نتیجه نرسیدن احیای برجام هم بیشتر؟ ببینید، اگر توافق نشه، وضعیت فعلی، وضعیتی که الان ما توش هستیم قابل تداوم نیستش. حالا چه اروپایی‌ها به قضیه نگاه کنن یا هر کسی دیگه، برای اینکه از یک طرف تحریم‌ها داره روی ایران فشار میاره. یک گزارشی اولتراس.com منتشر کردش اخیراً که ایران داره با 44% تخفیض زیر قیمت‌های برنت نفتش رو میفروشه. خود آقای اوجی گفتش 27 میلیارد دلار ما سال گذشته درآمد داشتیم و ما میدونیم معمولاً اغراق میکنن. در سال 1390 ایران 110 میلیارد دلار درآمد نفت داشته، 10 میلیون نفرم جمعیتش کمتر بوده. کلا زیر فشار هستش ایران. کاری که ایران داره میکنه اینه که برنامه هسته‌ایش رو داره گسترش میده. از اون طرف هم این تحریم‌ها فشار میاره. چند تا راه حل که بیشتر نیستش. یا باید به توافق برسن یا باید صبر کنن که ایران بمب اتمی بسازه، که البته بگم کارشناسای بین‌المللی حتی بعضی اصلا مثل آقای کنت واز که معتقدن اشکالی نداره اگر هم اینجوری بشه که موازنه قدرت برقرار میشه و دو تا قدرت اتمی که اسرائیل و ایران باشن با هم دیگه به جنگ نمیرن طبق تئوری روابط بین‌المللی، که به نظر من اشتباه هستش، برای اینکه هند و پاکستان هر دو کشورهای اتمی هستن، با هم بارها جنگیدن و طبیعتا در اون شرایط عربستان و امارات و مابقی کشورهای منطقه هم که بیکار نخواهند نشست. ببینید الان وضعیت یه مقدار تغییر کرده با چند ماه پیش. اگر این توافق ایران با عربستان رو در نظر بگیریم که به نظر من یکی از مسائلی که عربستان در نظر داشته همین هستش که اگر یک جنگ یک موقعی بین ایران و اسرائیل در بگیره، یه مرتبه
ایران موشکاشو روونه عربستان هم نکنه. به نظر من وضعیت یه مقدار حداقل از این نظر با سابق فرق کرده و اینکه شما میگین ساکت نمیشینن تو شرایط فعلی اگه این روند ادامه پیدا بکنه، روابط دیپلماتیک برقرار بشه، من فکر نمی‌کنم عربستان وارد این قضیه بشه. نه اینو در واکنش به اون تحلیلی گفتم که شاید بشه با ایران هسته‌ای کنار آمد، دو قدرت هسته‌ای منطقه اسرائیل و ایران در اون شرایط با هم به نزاع نخواهند پرداخت و دارم اشاره میکنم که اگر ایران هسته‌ای بشه چقدر ممکنه عربستان سعودی رضایت بده که بدون سلاح هسته‌ای به بقاش ادامه بده؟ بله کاملا درسته. یک سری از کارشناسان هستن در دنیای ناظرانی هستن که میگن مسابقه تسلیحاتی در منطقه شدت پیدا میکنه. بالاخره عربستان امکانات مالی هم داره، هرچند که دستیابی به بمب اتمی احتیاج به امکان مالی نداره، احتیاج به اراده سیاسی داره. پاکستان کشور فقیریه، بمب اتمی داره، کره از اون فقیرتره، به بمب اتمی دست پیدا کرده. عربستان با این امکانات بله درست میفهمید دنبال این کار خواهد رفتش و قطعا این مسابقه تسلیحاتی و رسیدن به بمب تو منطقه تشدید میشه. حالا اگر توافقی حاصل نشه که زمزمش حداقل فعلا نیست، اروپایی‌ها هم اینطوری که در گزارش وال استریت ژورنال آمده نگران این هستن که کاخ سفید منتظر انتخابات بعدی آمریکا باشه. اگر توافقی حاصل نشه آیا به نظرتون ایران میتونه از طریق همین فروش‌های غیرقانونی سوختش از کشورهایی مثل روسیه و چین و یک مقدار بهبود روابطش با کشورهای منطقه مثل عربستان سعودی، میدونیم الان دارن با بحرینی‌ها با مصری‌ها چانه زنی میکنن، میتونه به نظرتون از این فشارهای تحریمی آمریکا خودش رو رها بکنه؟ نه به نظر من نمیتونه. ببینید این همین باز گزارشی که اخیراً oipros.com منتشر کردش مطلب جالبی داره توش. ضمن اینکه میگه 44% تخفیف بدن که این منطقی هم به نظر میرسه، برای اینکه چینی‌ها که نمیان اگر قیمت بازار باشه از ایران بخرن. خود روسیه داره 30% زیر قیمت برنت نفت رو میفروشه. ایران باید جاذبه بیشتری ایجاد کنه. از طرف دیگه پولی که چین داره به ایران میده یوان هستش، واحد پول چین هستش و این غیر قابل تسعیر هست، غیر قابل تبدیل هست. تنها شانسی که ایران داره و میتونه باید از چین خریداری بکنه. اما مسئله جالبتر اینه که قسمتی از بدهیاشو چین به ایران به پول کشورهای آنگولا و زامبیا و کنیا میده، این سه کشور آفریقایی که ایران مجبور از اینا خرید بکنه برای اینکه اینا بدهیاشون رو به چین بپردازن. ایران توی یک مخمسه الان به نظر من گیر کرده و امکان نداره اگر این تحریم‌های آمریکا برداشته نشه وضعیت اقتصادی اونجا به سامان برسه و اگر مردم احساس کنن انتظارات تورمی به اونجا برسه که دیگه توافق انجام نمیشه، یا حالا از طرف امریکا باشه از طرف اروپا باشه، به نظر من ما انفجار قیمت دلار رو داریم، فرار سرمایه داریم و تورم سه رقمی 100% درش. ممنونم از شما. همین آخر حرفمونم به نظر میاد که اسکایپ با آقای شهید ثالث هم قطع شد. ممنونم از ایشون، شهید ثالث از آلبرتای کانادا. بنجامین بریر شهروند فرانسوی و برنارد فلان شهروند فرانسوی ایرلندی ساعتی پیش از زندان وکیل‌آباد مشهد آزاد و عازم فرانسه شدند. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه در توییتی از آزادی این دو نفر استقبال کرده و گفته دولتش برای رهایی دیگر شهروندان فرانسوی زندانی در ایران تلاش میکنه. علاوه بر آقای فیلان و آقای بریر چند شهروند دیگر فرانسه هم در ایران زندانی هستند که دولت فرانسه اونها رو گروگان میخونه. جلال ایجادی استاد جامعه شناسی دانشگاه کنم از پاریس با ماساق ایجادی، فکر میکنید که دلیل آزاد کردن این دو شهروند فرانسوی در این مقطع توسط جمهوری اسلامی چه بوده؟ به احتمال بسیار قوی بر پایه یک معامله بین این دو دولت صورت گرفته، به خاطر اینکه عملاً امری که در نهان به هر حال مذاکرات ادامه داشته در شرایط اتفاق میفته که اگر خاطرمون باشه در چند روز پیش در واقع در کادر شورای حقوق بشر و انتصاب نماینده ایران برای اون مجمع اجتماعیش در جایی که یعنی شورای حقوق بشر در جایی که فرانسه نیز وجود دارد، ولی که از جانب فرانسه ما هیچ گونه واکنشی نمیبینیم. از سوی دیگر در ارتباط با آنچه که مربوط به برجام هست، چه بسا کمابیش از محافل شنیده می شود که احتمال این مذاکره باز می تواند وجود داشته باشد. از سوی دیگر ما باز در نظر بگیریم و اون این که چگونه هستش که عملا دولت فرانسه در عمل مخالفت با این رو داره که
سپاه پاسداران روی لیست تروریست قرار بگیره. و به هر حال یک نکته دیگه باید در توجه داشته باشیم و اون این هستش که عملا در ارتباط با وضعیت کنونی اپوزیسیون و نگاهی که به اصطلاح محافل دیپلماتیک اینجا دارن نسبت به میزان حرکت‌های اجتماعی مبارزاتی در ایران، همه این جنبه ها این امکان رو برای ما به وجود بیاره که فکر بکنیم حتما معامله بین جمهوری اسلامی و دولت فرانسه صورت گرفته و بنابراین این در واقع آزادی برخلاف تمام حرفایی که جمهوری اسلامی میگفت، یعنی که اینها جاسوس هستند و غیر و غیره، میبینیم که عملا نسبت به اون اتهام هایی که به این افراد زده بود و این افراد را عملا زیر فشار در درون زندان ها نگه داشته بود که به گروگان تبدیلشون بکنه و معامله بکنه، امروز یکی از این به اصطلاح نتایجی هستش که محصول این معامله و بنابراین سیاست گروگانگیری ایران در قبال کشورهای غربی است. خیلی از ذهنم دور نیست همین معامله که بهش اشاره میکنید، چون اتفاقا همین الان تهیه کننده برنامه در گوشم داشت میگفتش که وزارت خارجه ایران هم گفته که اروپایی‌ها سر عقل آمدن یا عاقلانه دارن برخورد میکنن. اشارهشون به فرانسه بود، البته نه کل اروپایی‌ها، در مورد بحث سپاه پاسداران تروریستی اعلام کردن این گروه. به نظر میاد یک دو دستگی هم البته در اروپا وجود داره، برای اینکه از یه طرف می‌بینیم در جایی مثل سوئد پارلمان این کشور قانونی تصویب میکنه که از دولت میخواد که همتایان دیگرش رو در اتحادیه اروپا زیر فشار بذاره که سپاه پاسداران رو در فهرست گروه‌های تروریستی قرار بده. از اون طرف به نظر میرسه که پاریس به قول شما شاید معامله‌ای کرده باشه با تهران. برای کاملا درسته. ببینید سوئد این کار رو کرد و تصمیم رو گرفت و بنابراین دولت سوئد مجبور هستش که در این مسیر گام برداره. همچنین چند هفته پیش بود در ضمن با که در ارتباط با هلند با همین اما مواجه بوده و در ضمن در نظر داشته باشیم که اکثریت پارلمان اروپا نیز در ارتباط با قرار دادن سپاه روی لیست تروریست تصمیم گرفتن. منتهای مراتب در ارتباط با نهادهای سیاسی و دولتی مربوط به اروپا و از جمله مشخصا فرانسه و آلمان که محور این اتحادیه اروپا هستند، در این زمینه بسیار بسیار عملا ترمز کردن، مخالف این امر هستند و بنابراین اون چیزی رو که جمهوری اسلامی بیان میکنه، این بیان این به هر حال مذاکرات پنهانی هست و پیام‌های به هر حال درونی هستش که به اینها داده می شود و بنابراین متاسفانه البته این به زیان جنبش مردم ما هستش، به زیان در واقع امر حقوق بشر هست، زیرا رژیم جمهوری اسلامی یک رژیم تروریستی و جنایتکار هستش و از امر مربوط به آنچه که میگوید گروگان، که در واقع این گروگان ها در واقع افراد عادی هستند و آنچه که به اینها برچسب میزنه فقط و فقط در راستای استراتژی گروگانگیری دولتی جمهوری اسلامی هست که در چنین مواقعی در واقع چی معامله بکنه. و یادمون باز باشه دو نکته دیگه هم، یکی عملا زندانی بودن اسداللهی هست، تروریست در واقع دیپلمات ایرانی، و از سوی دیگر وجود در واقع اسدالله اسدی و همچنین آقای نوری، اون شکنجهگری که توسط دادگاه سوئد محکوم شد. در ضمن در جستجوی این هستش که به شکلی دولت فرانسه نیز در این زمینه نقش آفرینی بکنه و به کمک جمهوری اسلامی در بیاد که بنابراین همه اپوزیسیون از جمله اپوزیسیونی که در فرانسه هستش ما باید کاملا توجه بکنیم و به فشارهای خودمون نسبت به دولت فرانسه ادامه بدهیم. ممنونم از شما. جلال ایجادی، استاد جامعه شناسی دانشگاه کنم از پاریس. سازمان دیدبان حقوق بشر درباره افزایش اعدام‌ها در ایران هشدار داده و گفته جمهوری اسلامی در 2 هفته دست کم 60 نفر رو اعدام کرده که بسیاری از اونها به روند قضایی عادلانه دسترسی نداشتند. به گزارش هرانا، جمهوری اسلامی پارسال 565 نفر از جمله 5 نوجوان زیر 18 سال رو اعدام کرده. جمهوری اسلامی همینطور در 4 ماه اول سال میلادی جاری دست کم 192 نفر از جمله 8 زن رو اعدام کرده. به گزارش دیدبان حقوق بشر، بیشتر شهروندان اعدام شده از اقلیت‌های قومی ایران و 4 استان آذربایجان غربی، آذربایجان شرقی، سیستان و بلوچستان و کردستان بودند. دیدبان حقوق بشر گفته 92% اعدام‌ها در این 4 استان بدون اینکه داخل ایران رسانه‌ای یا اعلام بشن اجرا شدند.
همزمان با محکومیت استفاده گسترده جمهوری اسلامی از مجازات اعدام، واکنش‌ها به انتصاب نماینده ایران به ریاست مجمع اجتماعی شورای حقوق بشر سازمان ملل هم ادامه داره. در تازه‌ترین مورد، مرکز حقوق بشر ایران این انتصاب رو چشم‌پوشی غیر اخلاقی و تکان دهنده شورای حقوق بشر سازمان ملل عنوان کرده. هادی قائمی، مدیر کارزار حقوق بشر ایران، کمپین حقوق بشر ایران از نیویورک با ماست. آقای قائمی، به خصوص در این یکی دو هفته اخیر از نهادهای مختلف حقوق بشری داریم میشنویم که چقدر نگرانن از افزایش شمار اعدام‌ها در ایران. دقیقاً همینطور هست و ببینید در 6 ماه گذشته یا بیشتر از شهریور گذشته تا کنون ما شاهد جهش فوق‌العاده جنایات وسیع حقوق بشری در ایران بودیم، در حدی که خود مقامات متخصص سازمان ملل اون رو در حد جرم جنایت علیه بشریت اعلام کردند که کمیسیون حقیقت‌یاب هم اکنون داره به اون میپردازه. بنابراین خیلی شوکه کننده بود که شورای حقوق بشر بیاد و سفیر ایران رو به این منصب رأی بده براش. ولی 3 نکته رو در مورد این اتفاق بگم که سفیر ایران منصوب شده برای مجمع اجتماعی در آبان ماه آینده. نکته اول این هست که جمهوری اسلامی وجهه خودش رو در سطح بین‌المللی و دیپلماتیک از شهریور ماه این بسیار ریزش داشت و در سطح بین‌المللی اعتبار و آبروی کمی که داشت از بین رفت و الان تلاش گسترده‌ای میکنه که هر جا که میتونه یک مقدار خودشو در سطح جهانی نشون بده و به عنوان یک کشور عادی تلقی بشه و به نظر من تلاششون برای اینکه ریاست این مجمع رو به عهده بگیرن جزئی از این پروسه هست. می‌بینیم که دیپلماسی با عربستان، آزاد کردن شهروندان فرانسوی امروز و کلاً ترفندهای زیادی رو در پشت پرده با معاملات با دولت‌ها دارن انجام میدن که در سطح بین‌المللی وجهه از بین رفته خودشون رو تا حدی ابقا کنند. نکته دوم این هست که خیلی مهمه که هم شما هم بینندگانتون بدونید و همه مردم ایران بدونند که این نهاد سازمان ملل در ژنو 2 بخش هست. یکی شورای حقوق بشر هست که نمایندگان کشورها در اون عضو هستند و یک قسمت اداری داره که کنفرانس‌ها و نشست‌های مختلف رو سازوکارش و رسیدگی بهش یا ریاستش رو به کشورهای مختلف میدن و این مجمع جزئی از اون هست، جزئی از این بخش اداریه. بخش دیگه کمیسیار عالی حقوق بشر سازمان ملل و دفاتر نمایندگان ویژه، متخصصین ویژه، گزارشگران ویژه اون هست که اونها کسانی هستند که در زمینه حقوق بشر در سطح دنیا اطلاع رسانی میکنن و شورا رو به کار میندازند و مثلا مسئول تشکیل کمیته حقیقت‌یاب هستند. این قسمت حرفه‌ای سازمان ملل هیچ نقشی در بخش اداری انتصاب سفیر ایران نداشته و این خیلی مهمه بدونیم. پس کل سازمان ملل رو زیر سوال نیاریم. در حقیقت کسانی رو که در وهله سوم، نکته سوم باید بگم، زیر سوال آورد کشورهای آسیایی هستند. در سازمان ملل یک نوع سهم‌بندی به وجود داره که به طور جغرافیایی بلوک‌های مختلف وجود داره. بلوک آسیا، آفریقا، اروپا، آمریکای شمالی و آمریکای مرکزی و جنوبی معمولاً ریاست‌ها و مقام‌های مختلف رو نوبتشون میشه که از اون منطقه باشه و بعد اونها کاندیدایی رو ارائه میدن و کشورهای عضو شورا بهش رأی میدن. اشکال کار این هست که کشورهای آسیایی که این دفعه نوبتشون بوده مجمع اجتماعی رو ریاست کنن، تنها و تنها جمهوری اسلامی رو کاندید کردن و در نتیجه کشورهای دیگه نقشی به غیر رأی نمیتونستن انتخاب کنن. ولی کن این هم به این معنی نیست که باید رأی میدادن و تمامی کشورها رو در شورا ما مسئول میدونیم که با این معامله‌ای که ایران با کشورهای آسیایی عضو کرده چرا قبول کردن ایران در زمانی که پرونده جنایت علیه بشریت در همین شورا مشغول پیگیریش هست به این مقام برسه و کاملا غیر قابل قبول هست و داریم تلاش میکنیم و بسیاری افراد دارن تلاش میکنن که این اتفاق نیفته یا حداقل کسانی در قبال اون پاسخگو باشن. ممنونم از شما. هادی قائمی، مدیر کمپین حقوق بشر ایران از نیویورک. ممنون.
کمتر از 48 ساعت مونده به انتخابات ریاست جمهوری در ترکیه، بعضی نظرسنجی‌ها نشون میده که کمال قلیچداروغلو نامزد ائتلاف احزاب اپوزیسیون با کمی اختلاف از اردوغان پیش افتاده. آقای قلیچداروغلو در عین حال روسیه رو به دخالت در انتخابات ترکیه متهم کرده. قلیچداروغلو میگه افراد مرتبط با روسیه ویدئویی جعلی از رابطه جنسی یک نامزد دیگر انتخابات به نام محرم اینجه رو پخش کردند و موجب کناره‌گیری شدند. کمال قلیچداروغلو میگه در صورت پیروزی در انتخابات ترکیه با کمک ایران، سوریه و عراق میتونه در منطقه صلح برقرار کنه. با بودجه اتحادیه اروپا، سوری‌های ساکن ترکیه باید به وطنشون برگردن و خانه‌ها، جاده‌ها و مدارس خودشون رو در سوریه بسازن. در این حال برای حفاظت از جان و مال سوری‌هایی که از اینجا میروند باید با دولت سوریه به توافق رسید. در این زمینه نه تنها ترکیه بلکه سازمان ملل هم باید وارد عمل بشه. ما یک پروژه داریم به اسم سازمان صلح و همکاری خاورمیانه. ما باید صلح بیاریم و برای پایان دادن به تنش و خونریزی در خاورمیانه با ایران، عراق و سوریه همکاری کنیم. وقتی که این سازمان راه اندازی کردیم شاید گسترش هم پیدا کنه. اسرائیل و مصر رو هم می‌توانیم وارد سازمان کنیم. به نظر من صلح در خاورمیانه یک نیاز اساسی است. پیشتر با حمدی الرفاعی، حقوقدان و تحلیلگر مسائل بین‌الملل گفتگو کردم و ابتدا ازش درباره رشد ملیگرایی افراطی در ترکیه پرسیدم. فکر نکنم لازم بشه نگران باشن. حتی اگه حزب جمهوری خلق ترکیه واقعا هم میخواست نمیتونست این کارا رو انجام بده. همونطور که شما گفتین این یه موضوع پوپولیستی برای به دست آوردن رأی گروه زیادی از مردمه. بسیاری از مردم موضوع رو اشتباه درک کردن. مردم ناراحتن که با پناهندگان زیادی مجبورن تو ترکیه زندگی کنن که توسط دولت حمایت میشن. مردم با تورم روبروان و بنابراین اونا احساس میکنن که اولین فردی که میتونه تقصیر گردنشو بندازن همون پناهندگان سوری هن. بنابراین این یه موضوع پوپولیستیه. اما ما همچنین شاهد مواضع پوپولیستی یا مواضع ناسیونالیستی حزب عدالت و توسعه هم بوده ایم. مطمئنا قبل از این انتخابات مردم میگفتن که حزب عدالت و توسعه حزب پوپولیستیه و در حال حاضر هم میبینیم که حزب جمهوری خلق هم حزب وطن پرست و ناسیونالیستیه. ترکیه internationally is in a very unique position. It's a member of the NATO. It's also somehow in the ترکیه در سطح بین‌المللی موقعیت منحصر به فردی داره، چون هم عضو ناتو، هم به نوعی در خاورمیانه است، عملاً با سوریه و ایران همسایه است، روابط ویژه‌ای با روسیه داره، ولی همیشه درک این که دقیقاً در مسائل بین‌المللی ترکیه کجا ایستاده کار آسانی نیست. آیا ترکیه متحد آمریکاست، متحد غرب، کشوری مستقل؟ به نظرتون کجا ایستاده ترکیه؟ ترکیه مهمترین متحد آمریکا تو منطقه، حتی مهمتر از اسرائیله. بنابراین ترکیه میتونه کارهایی رو انجام بده که اسرائیل نمیتونه. ترکیه قدرت زیادی داره. ترکیه همچنین روابط خوبی با روسیه داره و البته یه زمانی اونها یه اختلاف کوتاه داشتن. ترکیه جمعیت زیاد و تولید ناخالص داخلی بی‌نظیری داره. همیشه این سوال مطرح میشه که ترکیه تا کجا وابسته است. اما باید بدونیم که ترکیه سیاست خارجی مستقلی هم داره. ترکیه باید روابط خودش رو با روسیه حفظ کنه، چون روس‌ها بارها به ترکیه حمله کردن و دقیقاً به همین دلیله که ترکیه عضو ناتوه، چون ترکیه و روسیه جنگ‌های زیادی رو انجام دادن. ترکیه بسیار عملگراست. سیاست خارجی اونم با عملگرایی و استقلال تعریف میشه. بله، ترکیه متحد آمریکاست، اما در این حال همیشه به نفع خودش عمل میکنه و تا حدودی نسبت به سیاست آمریکا تو منطقه تردید داره. چون همونطور که میدونیم تو سال 2015 در ترکیه کودتا شد و بسیاری میگن که متوجه شدن شکست خوردن و بسیاری هم میگن که این کودتا توسط ایالات متحده حمایت شد. واشنگتن از این موضوع خوشحال بود تا زمانی که متوجه شدن شکست خوردن. بنابراین دلایل خوبی وجود داره که باور کنیم اردوغان نه تنها در انتخابات برنده میشه بلکه وضعیت بهتری هم خواهد داشت. هر بار که رسانه‌های غربی یا غرب از یه نامزد اپوزیسیون حمایت میکنن تقریبا تضمین میکنن که طرف مقابلش موفق میشه. این کار به ترکا میگه بهتره به اونا رأی ندیم. بسیاری از مردم درباره نامزدی که توسط غرب حمایت میشه تردید دارن. البته غرب هم به وضوح از یه نامزد حمایت میکنه. رئیس جمهور بایدن آخرین بار اظهاراتی درباره حمایت از مخالفان اردوغان داشت.
چگونه یه رئیس جمهور آمریکا میتونه بیانیه صادر کنه و بگه که خواستار پیروز نشدن اردوغان در این حال متحد نزدیک اون کشور باقی بمونه؟ بنابراین میدونین من فکر میکنم حزب عدالت و توسعه شانس زیادی برای موفقیت تو این انتخابات داره، اما رقابت هم تنگاتنگ و قطعا حزب اپوزیسیون هم کار سختی پیش رو داره. شاید هم اونا برنده بشن. صرف نظر از اینکه چه کسی برنده انتخابات بشه، همسایه شرقی ترکیه، منظورم ایران هست، موقعیت ویژه‌ای در منطقه داره به خاطر برنامه هسته‌ایش، به خاطر خصومتش با اسرائیل و ایالات متحده و بعضی کشورهای دیگه. حالا اما مثلا با عربستان داره روابطش رو بهتر میکنه، اما در کل به نظرتون آینده روابط تهران و آنکارا چطور خواهد بود؟ فکر نمی کنم وضعیت زیاد تغییر کنه. اگه اردوغان پیروز بشه، اگه حزب خلق پیروز بشه، ما به وضوح میدونیم که روابط با ایران بهتر میشه. ما شاهد تغییری در روابط دوجانبه ترکیه و ایران و ژئوپلیتیک منطقه خواهیم بود اگه این حزب برنده بشه. اما اون چه در موردش صحبت نمیشه اینه که اگه حزب جمهوری خلق برنده بشه، ممکنه این رابطه بسیار طولانی نباشه، زیرا موضع این حزب خودمختاری و استقلال کرداست و واضحه که این به نفع ایران نیست. حمدی الرفاعی بود، حقوقدان و تحلیلگر مسائل بین‌الملل. با انقضای مهلت قانون موسوم به سرفصل 42، کارشناسان هشدار میدن که آمریکا میتونه با سونامی مهاجران غیرقانونی مواجه بشه. از دیشب با پایان محدودیت‌های مربوط به ورود پناهجویان به آمریکا، مرزهای جنوبی شاهد ورود موج تازه‌ای از پناهجویان شده. این افراد بعد از ماه‌ها تلاش از راه مکزیک خودشون رو به مرزهای آمریکا رسوندن. وزیر امنیت داخلی آمریکا گفته دولت به دنبال وضع قانون‌های جدیدی برای اصلاح وضعیت مهاجرانه. دولت بایدن هم جمهوری‌خواهان رو مانع بزرگ برای اصلاح قوانین مهاجرت و تامین بودجه برای کنترل مرزها میدونه. آرش علایی همکارم اینجا در استودیو با ماست. آرش، اول یه توضیحی به ما بده که دقیقاً چه اتفاقی داره میفته که از دیشب این وضعیت در مرزهای جنوبی کاملا متحول شده؟ قانون اساسی آمریکا هر کسی رو که پلیس دستگیر میکنه، بازداشت میکنه، باید تحویل بده به دادگاه و تحویل بده قوه قضاییه. مهم نیست از چه ملیتی است یا چه جنسیتی داره یا چه نژادی داره، باید بره تو سیستم قضایی آمریکا. و از زمانی که کووید در آمریکا وضعیت اورژانسی به وجود آورد، دولت ترامپ یه راهکاری پیدا کرد که دور بزنه این داستان رو. به خاطر که مهاجرین زیادی میومدن به مرز جنوبی، پلیس گفت به خاطر اینکه وضعیت اورژانسی کووید وجود داره، بدون اینکه این افراد رو ببره به دادگاه، میبره اونا رو اونور مرز و پیاده میکنه. افرادی که تا حالا دستگیر میکرد. و تا دیشب هم چیزی که تو گفتی، این قانون سرفصل 42 باعث میشد که پلیس بتونه بخش عمده‌ای از این مهاجرینی که غیر قانونی میان داخل مرز میشن رو اگر دستگیر میکنه به دادگاه نفرسته. اما الان با انقضای این تاریخ این قانون، بعضی از کارشناسان میگویند مهاجرینی که الان دارن امروز دستگیر میشن در مرز، بعضیاشون وقت دادگاهشون سال 2026 و 2027 هست، یعنی 3 تا 4 سال دیگر که تازه بخوان برن به دادگاه و ببینن آیا پرونده پناهندگیشون قبول میشه یا خیر. و چقدر الان فشار این آورده روی دولت بایدن؟ ببین، فشار مدت طولانی از زمانی که آقای بایدن در واقع رفت به کاخ سفید، به خاطر اون سیاست‌های دولت بایدن و بعضیاش رو، دولت‌های ترامپ رو ببخشید، بعضیاش رو ازش انتقاد شدید می‌کرد، به خصوص رفتار اونها با مهاجرین. این شایعه شاید به وجود اومد در بعضی از کشورهایی که در آمریکای جنوبی هستن که الان مرز آمریکا باز شده است و ما چه بخواهیم اینو بذاریم تقصیر کسی چه نخواهیم، نتیجه این شد که مرز جنوبی آمریکا شاهد سیلی از مهاجرین بود. فقط در ماه دسامبر گذشته حدوداً 260,000 مهاجر غیرقانونی پلیس دستگیر کرده. تازه اونایی که ما میدونیم دستگیر شده است، شما اگه یه حساب کتاب کوچک انجام بدیم میشه سالی 3 میلیون، بیشتر از 3 میلیون مهاجر غیرقانونی. و الان هم داستان این است که با برگردوندن یکی از همین قانونایی که دولت بایدن می‌خواست بذاره، آقای الخاندرو مایورکاس امروز در سر بدی افتاده، وزیر امنیت میهنی آمریکا، به خاطر که یکی از قضات فدرال جلوی دولت بایدن رو گرفت برای اینکه بخواد این مهاجرین رو بیاره بدونی که به دادگاه ببره، آزادشون بکنه. و الان این دردسر بزرگی برای دولت بایدن. همونطور که داریم حرف می‌زنیم تصاویر زنده هم اتفاقا داریم از الپاسو در تگزاس در مرز ایالات متحده آمریکا با مکزیک که نقاط دیگر آمریکا هم مرزهای جنوبی اینطوریه. کمی پیشتر تصاویر از سن دیگو هم داشتیم، همینطور بود.
چه گزینه‌هایی در دست کنگره هستن؟ الان کمیته‌های مختلفی که جمهوری خواهان تشکیل دادن برای تحقیق و تفحص، یکیشان داستان مربوط به مرز جنوبی آمریکاست. میگویند میخواهند الخاندرو مایورکاس رو بیارن در این کمیته و استیضاحش کنن. پشت سر هم تا حالا تهدید کردن که آقای مایورکاس رئیس در واقع وزارت امنیت میهنی آمریکا رو در این باره بازخواست خواهند کرد. آقای الخاندرو مایورکاس امروز گفت مرز آمریکا تغییر خاصی رو شاهد نبوده. آماری هم که مطبوعات آمریکا امروز دارن ارائه میدهند، تعداد مهاجرینی که وارد شدن نسبت به دیروز که هنوز سرفصل 42 بود خیلی تفاوت نکرد. دیروز 10,000 نفر رو تقریبا توی مرز قبول کردن، امروز 10,300 نفر بوده است تا اونجایی که تا حالا آمار در اومده. با این حال کنگره آمریکا تا زمانی که کامل در دست جمهوری خواهان نیفته، این سنای آمریکا هم در دست جمهوری خواهان نیفته، تقریبا قدرتی نداره برای اینکه بخواد با سیاست‌های دولت بایدن در زمینه مهاجرین مخالفت خاصی بکنه. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم اینجا در استودیو. وندی شرمن معاون وزیر خارجه آمریکا اعلام کرده تا کمتر از 2 ماه دیگه بازنشسته میشه. خانم شرمن به خاطر نقشش در پیشبرد مذاکرات آمریکا با ایران و کره شمالی شناخته شده. این دیپلمات کهنه‌کار 30 سال پیش کارش رو در وزارت خارجه آمریکا شروع کرد و در یک دهه اخیر به چهره کلیدی حلقه سیاست خارجی حزب دموکرات بدل شده. خانم شرمن در دوره باراک اوباما مذاکره کننده ارشد آمریکا با هیئت ایرانی بود. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت با ماست. آقای معماریان، اول در مورد کارنامه او بگیم و اینکه چقدر تاثیرگذار بود به خصوص در توافق برجام. همینطور است که شما گفتین، خانم شرمن یکی از تاثیرگذارترین دیپلمات‌های آمریکایی در 3 دهه گذشته هستش. ایشون نه تنها در جریان مذاکرات هسته‌ای با ایران در زمان آقای اوباما نقش کلیدی داشت، بلکه در دوران آقای بایدن هم در خصوص سیاست‌های مرتبط با چین نقش تعیین کننده داشت. وقتی که سال گذشته 100,000 نیروی روسی در مرزهای اوکراین در واقع رژیمی رفتن، این خانم شرمن بود که به ژنو سفر کرد و با همتای خودش مذاکره کرد و تلاش کرد که از وقوع جنگ جلوگیری بکنه. وقتی روسا گفتن که مثلا آمریکا باید یک تعهدنامه امنیتی رو امضا بکنه، میدونست که به هر حال جنگ عنقریب به وقوع خواهد پیوست. کسانی که در موردشون صحبت می‌کنم میگن نه تنها در مذاکره کننده خوبی بوده در طی سال‌هایی که داشته کار می‌کرد به عنوان دیپلمات، بلکه در نزدیک کردن کشورهای مختلف به خصوص متحدان آمریکا به هم خیلی نقش داشته. مثلا در نزدیک کردن کشورهای مثل کره جنوبی و ژاپن، سفیر کره جنوبی در خصوص ایشون گفته که یک زن آهنین هست و نقش تعیین کننده داشته در بهبود رابطه کره جنوبی و ژاپن. در خصوص در جریان مذاکرات هسته‌ای آمریکا با ایران هم نقش تعیین کننده‌ای داشت. درست است که جان کری به هر حال نفر اول مذاکرات بود، ولی کسی که شناخته شده از زمان آقای کلینتون که در جریان مذاکره با کره شمالی به هر حال نقش داشت تا پست‌های دیگه‌ای در وزارت خارجه داشته، این کسی که مسائل پیچیده رو در وزارت امور خارجه بهش میسپرن و میتونه که به هر حال راههایی پیدا کنه برای اینکه بتونه با کشورهای دیگه رابطه‌اش بهتر بکنه یا مسائل سخت رو حل بکنه، همین وندی شرمن بود. بنابراین در اونجا به هر حال ایشون تونستش که اون توافق هسته‌ای رو با ایران منعقد بکنه. یک نکته جالبی در خصوص ایشون هستش که به هر حال از دیپلمات‌ها ما کمتر میشنویم چنین چیزی رو که در کتابی که نوشتن، خاطراتشون نوشتن در اون لحظات آخری که قرار بود که توافق هسته‌ای به نتیجه برسه و دو طرف امضا بزنن، طرف ایرانی با یک درخواست‌های جدیدی وارد جلسه شد و میگه با توجه به تمام حسن نیتی که ما داشتیم و کاری که روی توافق کرده بودیم و تلاشی که شده بود اینها، دیگه فشاری که بهشون میاد، میگه من دیگه اشک در چشمام حلقه زد، که به هر حال نشون میده که به هر حال توی کارش چه مصمم بوده و چه به هر حال نقش تعیین کننده شه. به نظرم برای آقای بلینکن یک به هر حال جای بسیار خالی رو خواهد گذاشت که پر کردنش سخت خواهد بود، چون که به هر حال وقتی که خانم شرمن به وزارت خارجه آمریکا اومد، این وقتی آقای بلینکن به وزارت خارجه آمریکا اومد، خانم شرمن یک کسی آدم ورزیده در کارش بود و به هر حال مورد توجه مقامات عالی آمریکا و از این جهت به هر حال میشه گفتش که یک خسرانی برای وزارت خارجه دولت آقای بایدن خواهد بود. ممنونم از شما. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت.
از شروع تحریم‌های گسترده غرب علیه روسیه پیش بینی می‌شد افراد ثروتمند در روسیه به سادگی گذشته نتونن کالاهای لوکس و گران قیمت خارجی رو مثل قبل به دست بیارن. این مشکل رو اما عده‌ای سعی کردن عمدتاً از راه امارات متحده عربی حل کنن. نیویورک تایمز میگه با وجود تحریم‌های غرب علیه روسیه، تقاضا برای واردات کالاهای لوکس مثل خودروهای گران قیمت، وسایل الکترونیک و برندهای مشهور همچنان پابرجاست. به گزارش این روزنامه، کرملین از این واردات نه تنها برای پاسخگویی به نیازها بلکه برای تهیه میکروچیپ در مقاصد نظامی علیه اوکراین هم استفاده میکنه. مسکو این کالاها رو از راه امارات متحده عربی، ایران، ترکیه و چین وارد میکنه. همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ماست. این تقریبا همون مکانیزمی که تا حدودی جمهوری اسلامی هم در این سالهای تحریم استفاده کرده دیگه. ترکیه به خصوص امارات کمک کردن بالاخره بخشی از کالاهایی که ایرانی‌ها به طور مستقیم نمیتونستن وارد بکنن وارد ایران بشه. چقدر گسترده است حالا در مورد روسا این موضوع؟ آره، ترکیه رو اشاره کردی. واقعا یکی از کانالایی بود که داشت به روسیه صادر میکرد محصولات و کالای لوکس رو، ولی با سفر اخیر بلینکن حداقل برای یک دوره موقت این صادرات رو متوقف کرد. حداقل اینو میدونیم که آیفون همینطور که به سرعت میتونه توی آمریکا در دست همه مصرف کنندگان قرار بگیره، فعلا اوضاع جوری داره پیش میره که توی مسکو هم یک مصرف کننده خیلی راحت میتونه این کالای لوکس رو به دست بیاره. همچنین برندهای دیگه خودرو، لباس، پوشاک، کفش و همه برندهای لوکس گرچه در ابتدای تحریم ها گفتن، اعلام کردن که ما فروشگاه‌های خودمون رو جمع میکنیم، اما اونها در خفا در انبارهای خودشون محصولات رو ذخیره کردن و دارن به خریداران خصوصی عرضه میکنن و وقتی هم تموم بشه بازار امارات متحده عربی هست. در دبی نیویورک تایمز گزارشش رو با داستان یک فروشنده آغاز میکنه که کمتر از 1 ساله که به دبی وارد شده، ولی به خاطر این بازار تقاضای زیادی که از طرف روسیه توی دبی وجود داره، بیزینسش خیلی عجیب و غریب داره پیشرفت میکنه. اونم بیزینس فروش پدهای گرمایشی که برای سیت‌ها و صندلی‌های خودروها استفاده میشه که احتمالاً تو دبی خیلی کاربردی نداره. دقیقاً این آقا گفته که من سالها بود که بیشتر از هزاران پد گرمایشی داشتم، ولی بعد از تحریم‌ها آنچنان اینها رو فروختم که دنبال محصولات بیشتری هم هستم. تحریم‌ها گفته بود که کالاهایی رو که از جمله لباس و پوشاکی که از 300 یورو بیشتر باشن از اتحادیه اروپا و از $150 بیشتر باشن از آمریکا قابل صادر کردن به روسیه نیستن. اما پوتین علنا چند وقت پیش وزارت تجارت اعلام کرد یک لیستی از بیشتر از 10 شرکت رو داد که گفت شما میتونید حتی بدون رضایت این برندها این محصولات اونها رو میتونید وارد بکنید. محصولاتی مثل اپل بود، آودی بود، یاماها بود و همونطور که گفتم بقیه برندهای لوکس هم اونا هم همچنان دارن از دبی، ترکیه، چین و کشورهای مثل ارمنستان و قزاقستان هم دارن محصولاتشون رو به روسیه میفرستن. گرچه اتحادیه اروپا بارها گفته که ما از این موضوع اطلاعی نداریم و مالکان این صنایع و مالکان این شرکت ها هم گفتن که ما نمیتونیم ردیابی بکنیم و ما توانایی اعمال این تحریم ها رو به شکل همه جانبه نداریم و اینی که وقتی محصول میره به دبی یا میره به ترکیه یا میره به ارمنستان و قزاقستان دیگه از کنترل ما خارج میشه و ما نمیدونیم که آیا این واقعا دوباره به روسیه برمیگرده یا نه. نیویورک تایمز میگه که حالا غرب داره خودش این تحریم‌ها رو در واقع دور میزنه، گرچه به اون اندازه‌ای که آمریکا تجربه داره توی اعمال تحریم‌ها اتحادیه اروپا نداره، ولی با وجود این در تسلیحاتی که از روسیه در اوکراین به دست اومده تراشه‌هایی به دست اومده که اون تراشه‌ها ساخت یک شرکت آمریکاییه. نیویورک تایمز پیشتر هم حدوداً فکر می‌کنم 1 ماه قبل بود یک گزارشی رو تهیه کرده بود درباره اینکه چطور روسیه داره با کمک این به بهانه وارد کردن کالای مصرفی مردم داره این تراشه‌ها رو وارد میکنه که همچنین اشاره‌ای که کردم این بود که یکی از این تراشه‌ها که ساخته شرکت آمریکایی بود توی اوکراین به دست اومده بود.
حالا در مورد مثلا تراشه یا فناوری هایی که میتونن کاربرد نظامی هم داشته باشن، بالاخره دست کم اینجا در آمریکا مثلا وزارت خزانه داری یا وزارت دفاع مکانیزم هایی داره که از اون شرکت ها میخواد که تا جایی که میتونن بالاخره کنترل بکنن که این تراشه به کشورهای تحت تحریم مثل ایران و روسیه نره. ولی در مورد کالاهای لوکس مثلا چه میدونم یه کیف گوچی، من نمیدونم چقدر اصلا اگر بخوان اعمال بکنن میشه به شرکت فرانسوی گفتش که مواظب باش که در دبی یه نفر میخره مقصد نهاییش مسکو نباشه. ببین خب این آمار عجیب و غریب کاهش صادرات و واردات روسیه و اتحادیه اروپا و از اون ور افزایش این صادرات از اتحادیه اروپا به ارمنستان خب واقعا گویای این مطلب هست که اگر واقعا تحریمی وجود داره و اگر این تحریم باید اجرا بشه، خب خودتون دارین میگین از 300 باید نباید بیشتر باشه یا اسم شرکت ها اومده یا محصولات هست. اگر قرار باشه که اعمال بشه بالاخره باید یک سازوکاری، باید یک مکانیزمی بالاخره تنظیم بشه که بالاخره این محصولات حتی اون نمیدونم کیف گوچیه یا عطر شنله یا هر کدوم از این محصولات هست نتونه به روسیه وارد بشه. اما بازم میگم نگرانی نیویورک تایمز بازم همون این بود که میگفتش که این روسیه داره به بهانه این کالاها داره از یک سری تراشه ها و یک سری تراشه هایی که برای تسلیحات نظامی استفاده میشن وارد میکنه. گرچه حالا یک مقام در امارات متحده عربی در یک بیانیه گفته بود که ما تمام تلاشمون روی اینه که این ابزاری که دو منظوره هستن برای مقاصد نظامی به روسیه نرن، ولی ما نمیتونیم واقعا کنترل بکنیم اینی که حالا بقیه محصولات میرن. یعنی از کنترل این کشورهای سوم هم خارجه. باید ببینیم که اتحادیه اروپا هم در مقابل این خبرها واکنشی داره یا نه همینطور داره به دور زدن تحریم‌ها ادامه میده. ممنونم از تو راضیه دانش، همکارم اینجا در استودیو. خب قبل از پایان برنامه تصاویری زنده داریم از ایستگاه فضایی بین‌المللی، جایی که دو فضانورد روس اتفاقا در حال فعالیت هستند برای راه اندازی یک رادیاتور در ماژول آزمایشگاهی ایستگاه بین‌المللی فضایی. سرگئی پروکاپیوف و دیمیتری پتلین این راهپیمایی فضایی رو از دقایق پیش شروع کردن. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از ایستگاه فضایی بین‌المللی، یکی از نقاطی که اتفاقاً بعد از همین جنگ اوکراین مورد مناقشاتی بوده به خاطر نقش مؤثری که فدراسیون روسیه در اونجا بازی میکنه و همونطور که می‌بینید فضانوردان روس هم الان در حال پیاده روی هستند. یکی از معدود مواردی هستش که ایالات متحده آمریکا و روسیه همچنان در حال همکاری با هم هستند. ایستگاه فضایی بین‌المللی، تصاویر زنده رو می‌بینید از راهپیمایی فضایی این دو فضانورد برای راه اندازی یک رادیاتور. ممنون که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو با همین تصاویر زنده از ایستگاه فضایی بین‌المللی به پایان می‌بریم.